ما احتمالاً باسوادترین نسل تاریخیم درباره رابطه. از پدربزرگ و مادربزرگ‌هامون بیشتر روانشناسی خوندیم و کلماتی مثل تروما، تاکسیک، گسلایت، خودشیفته، ماکیاولی شده نقل و نبات حرفامون. ولی پارادوکس ترسناک همینجاست. نسلی که بیشتر از همه میدونه، برای خیلیاش رابطه سالم داشتن سخت‌تر شده. چرا؟ چون عشق رو از یک تجربه زنده تبدیل کردیم به یک پروژه تحلیلی. انگار به جای عاشق شدن داریم ارزیابی کیفی انجام میدیم. ما طرف مقابل رو قبل از اینکه حسش کنیم ممیزی میکنیم. دنبال پارتنر نمیگردیم. دنبال یک پرونده پزشکی بیلکه میگردیم. افتادیم روی خط قرمز و رد فلگ و یادمون رفته آدمیزاد اصولاً یک مجموعه از نقص هاست. و راستش این وسواس برای پیدا کردن آدم کاملاً سالم خودش میتونه نشونه یک بیماری جمعی باشه. اونقدر از سمی بودن ترسیدیم که تنهایی استریل رو به چالش واقعی با هم بودن ترجیح میدیم. برای شوارتز توی کتاب پارادوکس انتخاب از یه تیپ شخصیتی حرف میزنه. مکسیمایزر. آدم‌هایی که دنبال بهترین گزینه مطلقن، نه گزینه کافی و خوب. نتیجهش توی رابطه چیه؟ میخوایم رابطه‌ای داشته باشیم که ریسک توش نزدیک صفر باشه. با اولین اختلاف سلیقه، اولین بحث، اولین رفتار ناشیانه سریع میگیم سمیه، کنسله، بعد هم فرار. اما واقعیت اینه، رابطه انسانی ذاتاً استکاک داره. دو تا آدم با خانواده متفاوت، تروماهای متفاوت، سبک دلبستگی متفاوت قرار نزدیکترین رابطه دنیا رو بسازن. مگه میشه هیچ دلخوری پیش نیاد؟ مگه میشه هیچ دعوایی نشه؟ اشتباه خیلی از ما اینه که ناراحتی رو با ناامنی قاطی میکنیم. پارتنرمون یه چیزی میگه که به چالشمون میکشه، ما حس میکنیم امنیت روانیمون تهدید شده. بعد چی میشه؟ به جای اینکه مهارت حل تعارض یاد بگیریم، مهارت حذف آدم‌ها رو یاد میگیریم. انگار پارتنر باید مثل یک اپلیکیشن بدون باگ کار کنه. باگ دیدیم، حذفش میکنیم. نسل جدید اسمش رو میذاره عزت نفس. ولی خیلی وقتا عزت نفس نیست، شکنندگیه. یک جور کم تحملی شیک. حواسمون باشه، این حرفا یعنی گذشته آدم مهم نیست؟ نه. یعنی باید با هر الگویی ساخت؟ نه. فقط داریم میگیم افراط توی حساسیت داره معنی رابطه رو نابود میکنه. بذارید یک مثال واقعی بگم که اگر با استانداردهای روانشناسی اینستاگرامی امروز میسنجیدیم، شاید هیچ وقت اتفاق نمیافتاد. فیودور داستویفسکی، همون نویسنده معروف، سال 1867 با آنا اسنیتکینا ازدواج کرد. آنا حدود 20 ساله بود و داستویفسکی میان سال. اختلاف سنی زیاد بود، بدهی سنگین داشت و بدتر از همه گرفتار قمار بود. روایت‌هایی هست که حتی پول‌های خانه و وسایل ارزشمند رو می‌باخت. با فرمول‌های رابطه امن امروز، آنا باید همون ماه اول طلاق می‌گرفت و اونو بلاک می‌کرد تا ترومای مالی و روانی نگیره. اما آنا چی کار کرد؟ اون آدم رو از رفتارش جدا کرد. فهمید نبوغ داستویفسکی کنار یک سایه تاریک حرکت می‌کنه. نه اینکه بشینه تحمل کورکورانه کنه. مدیریتش کرد. ساختار داد و فضا ساخت که اون بتونه بنویسه. نتیجه، سالها بعد شاهکارهایی مثل برادران کارامازوف شکل گرفت. و خود داستویفسکی بارها از نقش آنا به عنوان تکیهگاه زندگیش گفت. این مثال قرار نیست تبلیغ با آدم بیمار بساز باشه. اصلاً. نکته اینه ما دوست داریم پارتنرمون داستویفسکی باشه. عمیق و جذاب. ولی هیچ کدوم از تاریکی‌ها و پیچیدگی‌هاش رو نداشته باشه. و این یعنی توهم. عشق واقعی پیدا کردن آدم کامل نیست. ظرفیت پذیرش نقص‌های آدم ناکامله. یعنی با هم رشد کردنه، نه با اولین لغزش حذف. مشکل اینجاست که پذیرش رو با بیسوادی اشتباه گرفتیم. فکر می‌کنیم آدم باهوش کسیه که سریع تشخیص بده و سریع برچسب بزنه، نه کسی که بتونه گفتگو کنه و مدارا داشته باشه. واسه همین مکالمه هامون کم کم خالی از همدلی شده و پر از تشخیص‌های بالینی، نارسیسیسم، گسلایت، ترومای رهاشدگی. خیلی وقتا این کلمات رو یاد نگرفتیم که خودمون رو درمان کنیم. یاد گرفتیم تو دعواها ساکت کردن طرف مقابل رو حرفه‌ای انجام بدیم. میگیم تو مرزهای منو رد کردی. اما گاهی معنی واقعیش اینه من نمیخوام مسئولیت سهم خودم رو ببینم.
تا حالا پیش نیومده خودمون هم رفتار تاکسیک داشته باشیم؟ اگه کلاه خودمون رو قاضی کنیم، جواب رو میدونیم. یه اسم هم برای این حال و هوا هست. هایپر ایندیپندنس یا استقلال افراطی. این افتخار که من به هیچ کس نیاز ندارم، خیلی وقتها از قدرت نمیاد، از ترس میاد. انسان موجود اجتماعیه. ما به وابستگی سالم نیاز داریم. اما فرهنگ اینستاگرامی و تیک تاکی هی بهمون میگه هر نوع وابستگی یعنی ضعف. پس میشیم 2 تا جزیره، نه 2 تا همتیمی. حالا بیایم زمینی تر نگاه کنیم. چرا انقدر زود خسته میشیم؟ چرا حوصله نداریم؟ اینجا پای ظرفیت روانی میاد وسط. رابطه ساختن انرژی آزاد میخواد. صبوری، بخشش، شنیدن، مذاکره، تحمل ابهام که همش هزینه است. وقتی ذهن درگیر اجاره خونه، نوسان قیمت‌ها، آینده مبهم و فشارهای روزمره است، توان تصمیم‌گیری‌های پیچیده و تنظیم هیجان پایین میاد. خیلیامون آدم بدی نیستیم. آدم‌های خالی شده ایم. خسته ایم و رابطه توی این وضعیت گاهی شبیه کاشتن گل توی میدان مین میشه و بعد میرسیم به یک لایه دیگه، بیولوژی. شروع رابطه معمولاً مثل مواد عمل میکنه. تپش قلب، چک کردن گوشی، ذوق پیام، اولین لمس. اینها یعنی بمباران دوپامین. مغز عاشق تازگیه. این مرحله مثل تریلر فیلمه. سریع، جذاب، بدون قسمت‌های خسته کننده. ولی رابطه بلند مدت مثل خود فیلمه. دیالوگ‌های طولانی، سکوت، روزمرگی، خریدهای خونه، مریضی، کار، خانواده. و نسلی که با ویدیوهای 15 ثانیه‌ای بزرگ شده، سکانس‌های آروم زندگی رو سخت تحمل میکنه. همین که هیجان اولیه کم میشه، مغز میگه چی شد؟ تموم شد؟ نکنه عشق مرده. در حالی که خیلی وقتها عشق نمرده. فقط دوپامین هیجان جاش رو میده به آرامش پیوند. ولی چون بیرون از خونه همش استرس و هیجانه، ما توی رابطه هم دنبال هیجان میگردیم، نه آرامش. و مشکل اینه که آرامش رو با کسالت اشتباه میگیریم. یه حقیقت تلخ. ما خیلی وقتها رابطه ها رو تموم نمی کنیم چون بد شدن. تموم می کنیم چون معمولی شدن. و وقتی معتاد هیجان باشی، معمولی بودن شبیه شکست به نظر میاد. اگه همین مسیر ادامه پیدا کنه، رابطه عمیق تبدیل میشه به یک کالای لوکس، چیزی که فقط آدم‌های با امنیت مالی و فراغت ذهنی میتونن نگه دارن. بقیه میرن سمت جایگزین‌ها. جایگزین‌هایی مثل رابطه‌های میکرو که یعنی دیدارهای کوتاه، کم تعهد و فقط برای نیاز لحظه‌ای، یا شبیه سازها که یعنی پناه بردن به فانتزی یا سریال، گیم، هوش مصنوعی و حتی محتوای بزرگسال. این مسیر تنهاییه. تنهایی که داره کم کم استاندارد میشه، در حالی که مغز انسان برای این حجم از جدایی طراحی نشده. من نیومدم نصیحت کنم بگم حتما ازدواج کن یا حتما عاشق شو. فقط زمین بازی رو نشون دادم. انتخاب با توئه و هر انتخابی بکنی حقته. راه اول اینه که بپذیری آدم‌ها تبدیل شدن به گزینه‌های قابل اسکرول. خسته شدی؟ نفر بعدی. این راه راحت تره. درد کمتر، تعهد کمتر، ولی معمولاً با یک هزینه سنگین. یعنی کمتر تجربه کردن اون حس عمیق امن بودن زندگیت کنار یک نفر دیگه. راه دوم شنا کردن خلاف جریان زودگذر امروزه. سخت‌تره. یعنی قبول کنی پارتنرت منجی تو نیست. قبول کنی حوصله سر رفتن بخشی از عشق، نه پایانش. قبول کنی وسط این اوضاع با هم مذاکره کنی، بسازی و آینده رو شریک بشی. رابطه داشتن توی دنیای امروز فقط یک فانتزی رمانتیک نیست. یک جور معامله است. یه بخشی از آزادی، تنهایی و کنترل رو میدی که در عوض چیزی بگیری که هیچ شبکه اجتماعی و هیچ هوش مصنوعی دقیقاً نمیتونه بده. شاهد زندگی. اینکه یک نفر باشه که شهادت بده تو واقعاً وجود داشتی، تلاش کردی، زمین خوردی، بلند شدی و تنها نبودی. و برای پایان با یک جمله‌ای که خیلی ها به آلبر کامو نسبت میدن تموم میکنم. پشت سرم راه نرو، شاید نتونم راهنماییت کنم. جلوتر از من راه نرو، شاید نتونم دنبالت بیام. کنارم راه برو و دوستم داشته باش. رفقا، اگه از این سبک ویدیوها خوشتون میاد بهم بگید. بیشتر از همین جنس موضوعات درباره رابطه و روانشناسی واقعی زندگی میسازم.